موضوع محیط زیست رو با این تصویر زیبا به خاطر بسپارین. تعدادی پرنده که نشون دهنده محیط زیست اطراف ما هستن. ما جملاتی رو خدمتتون ارائه میدیم. در جملات قسمت‌هایی به صورت پررنگ در اومدن و در ابتدا هم مجموعه‌ای از کلمات رو بهتون میدیم که اینها هستن و باید تصمیم بگیریم که اون قسمت‌های پررنگ شده با کدوم یکی از این عبارات و کلمات هم معنا هستن. جمله اول: In Britain, building is restricted or completely banned in the area of farming land, woods and parks which surround the town. در بریتانیا ساختمانسازی یا محدود شده یا به صورت کامل در مناطق زمین‌های کشاورزی، جنگل‌ها و پارک‌هایی که اطراف شهر رو گرفتن ممنوع شده. Green belt، کمربند سبز. 2. Many companies are developing boxes, cartons and cans which can easily be decomposed by organisms such as bacteria or by sunlight, sea, water, etc. شرکت‌های زیادی در حال توسعه جعبه‌ها، کارتون‌ها و قوطی‌هایی هستند که به راحتی میشه اونها رو تجزیه کرد به وسیله ارگانیسم‌ها همچون باکتری‌ها یا نور خورشید، دریا، آب و غیره. معادل فارسی ارگانیسم اندامگان هستش. خب برای موادی که راحت توسط محیط زیست تجزیه بشن کدوم یکی از این کلمات بالا رو میتونیم بگذاریم؟ بله، biodegradable packaging، یعنی بسته‌بندی که به وسیله محیط زیست تجزیه پذیر باشه. 3. The burning of some fuels creates carbon dioxide, carbon monoxide, sulfur dioxide, methane and other gases which rise into the atmosphere. سوزاندن برخی سوختها دیوکسید کربن، مونوکسید کربن، دیوکسید سولفور و متان و دیگر گازهایی را تولید میکنه که به سمت جو در فضا بالا میرن. خب مجموع این گازها کدوم یکی از این کلمات هست؟ بله، گرین هاوس، یعنی گازهای گلخانه‌ای. Farmers have cleared hectares of thick wooded land in tropical regions where the precipitation is very high. کشاورزان هکتارها جنگل‌های پردرخت در مناطق استوایی رو که میزان باران بسیار بالا هست صاف کردن، پاکسازی کردن، یعنی از درخت پاکسازی کردن. کدوم یکی از این کلمات و عبارات میتونه معادل این قسمت پررنگ باشه؟ Rainforest، جنگل‌های بارانی. 5. Planting trees provides protection from the gradual wearing away of soil. درختکاری از فرسایش تدریجی خاک محافظت میکنه. خب کدوم کلمه میشه برای فرسایش خاک؟ Erosion، به معنای فرسایش. We should all try to process waste material so that it can be used again. ما همگی باید سعی بکنیم تا زباله ها رو، مواد مصرف شده و زاید رو فراوری بکنیم تا اینکه دوباره بتونیم ازشون استفاده بکنیم. خیلی آسونه. Recycle، بازیافت. Number 7. These potatoes are cultivated naturally without using any chemical fertilizers or pesticides. این سیب زمینی ها
به صورت طبیعی کش شدن بدون استفاده از کودهای شیمیایی یا آفت‌کش‌ها. این هم آسونه. ارگانیک، کلمه‌ای که خیلی میشنویم. این محصول ارگانیکه، یعنی با مواد طبیعی ساخته شده. 8. This bread is made from wheat which has been altered at a molecular level so as to change certain characteristics which can be inherited. این نان از گندمی درست شده که در سطح مولکولی تغییر یافته تا اینکه یعنی تا اینکه ویژگی‌های خاص آن که موروثی هستند تغییر بکنه. خیلی آسون هست و genetically modified، یعنی به لحاظ ژنتیکی تغییر یافته. More cars are built to use fuel made without lead additives. خودروهای بیشتری ساخته شده که از سوخت بدون مواد افزودنی دارای سرب استفاده می‌کنند. لد به معنای سرب هست. مثل همون کلمه لید به معنای رهبری کردن نوشته میشه. Unleaded petrol، بنزین بدون سرب. Polluted precipitation which kills trees falls a long distance away from the source of the pollution. باران آلوده‌ای که باعث از بین رفتن درختان میشه در منطقه دور نسبت به محل آلودگی میباره. بارش بارانی که آلوده هست. Acid rain، باران اسیدی. Human beings have had a devastating effect on the living things, both large and small, in many parts of the world. بشر در مناطق زیادی از دنیا تأثیر مخربی بر روی جانداران داشته. جاندارانی اعم از بزرگ و کوچک. خب این جانداران بزرگ و کوچک چه نام داره؟ اکوسیستم، زیست بوم. The gases and other substances which come from factories using oil, coal and other fuels, which are the remains of plants and animals, can cause serious damage to the environment. گازها و مواد دیگری که از کارخانه‌هایی خارج میشن که از نفت، زغالسنگ و دیگر سوخت‌هایی استفاده میکنن که باقی مانده درختان و حیوانات هستند، میتونن باعث آسیب جدی به محیط زیست بشن. خب برای قسمت اول ما باید یکی از کلمات بالا را انتخاب بکنیم. برای قسمت دوم یک کلمه دیگه یا عبارت دیگه. برای قسمت اول emission، انتشار گازها، و برای قسمت دوم سوختهای فسیلی. Don't drink that water. It's become dirty by something being added to it. اون آب رو نخور. یه چیزی بهش اضافه شده و اون رو کثیف کرده. کثیف شدن آب به وسیله اضافه شدن چیزی. Contaminated این بالا هست. به صورت خاص درباره آلودگی آب هستش. از polluted هم میشه استفاده کرد که هر نوع آلودگی میتونه باشه. 14. People concerned with protecting the environment are holding a forum in London next month. افرادی که دغدغه حفاظت از محیط زیست رو دارن ماه آینده در لندن یک نشست برگزار میکنن. هماندیشی نشست. Environmentalist، طرفداران محیط زیست. و آخرین مورد The heating up of the Earth's atmosphere by pollution is threatening life.
گرم شدن جو زمین به وسیله آلودگی زندگی رو تهدید میکنه. Global warming، گرم شدن کره زمین یا گرم شدن جهانی.